وجود داره که نقاشی‌های شاهکار الهام بخش بسیاری از تئوری‌های توطئه و داستان‌های اسرارآمیز هستند. قدمت آنها به قدری به عقب برمیگرده که هیچ راهی برای ما وجود نداره که از سازندگان بپرسیم هنگام ساختن آنها به چه فکر می‌کردند که تصورات ما رو به سمت پیام‌ها و نمادهای پنهان سوق میده. در حالی که این جزئیات هوشمندانه و گاهی خرابکارانه در آثار هنری شناخته شده در سطح رمز داوینچی اسرارآمیز نیستند. ممکن است شما را وادار کنه به روش‌های جدیدی درباره این نقاشی‌ها فکر کنید. به علاوه عجیب‌ترین رازهای حل نشده تمام دوران را در این ویدئو با من همراه باشید. وینسنت ون گوگ، هنرمند نقاشی‌های معروف شب ستاره‌ای و خورد پورتره نیز این صحنه رنگارنگ کافه‌ای با نام تراس کافه در شب را تولید کرده است. با این حال ممکن است بیش از یک تصویر ساده از غذاخوری‌ها باشه. سرنخ‌های زیادی وجود داره که نشون میده این نقاشی یک ریف مدرن‌تر در شام آخر داوینچیه. ون گوگ بسیار مذهبی بود و پدرش وزیر بود. این تصویر همچنین دقیقاً 12 نفر رو نشون میده که در کافه نشستند. آنها یک پیکر ایستاده و موی بلند رو احاطه کردند که اتفاقاً در مقابل یک شکل صلیب مانند روی پنجره ایستاده است. هر نقاشی در این دنیا انقدر نادر نیست. نقاش مشهور باب راس از هر یک از نقاشی‌های خود 3 نسخه دیگر را ساخته است. جان ونایک، هنرمند قرن 15می، نمی‌توانست در مقابل پورتره معروف آرنولیفینی خود مقاومت کنه. ونایک در اقدامی نچندان محرمانه برای تبلیغ خود روی دیوار به زبان لاتین پشت این دو شخصیت نوشت: جان ونایک اینجا بود 1434. اما 2 چهره دیگر در این نقاشی بسیار کمتر به چشم میان که از نزدیک به آینه روی دیوار نگاه کنید میتونید 2 نفر رو ببینید که به نظر میرسه در جایی ایستاده‌اند که بیننده این صحنه کجا خواهد بود. باور عمومی بر اینه که کسی که دستش را بالا آورده ونایک باشه. یک راز علمی در یکی از معروفترین نقاشی‌های تمام دوران نهفته است. این بنا در سقف کلیسای سیستین قرار داره که توسط میکل آنژ نقاشی شده است. زیرا خداوند اولین جرقه زندگی رو به آدم میده. شنل قرمز مایل به قهوه‌ای در پشت خدا و فرشتگان دقیقاً به شکل مغز انسانه. محققان حتی توانستند قسمت‌های خاصی مانند شریان مهره‌ای که توسط فرشته درست زیر خدا و روسری سبزش نشان داده میشه و غده هیپوفیز را انتخاب کنند. نظریه‌های متعددی وجود داره که چرا میکل آنژ ممکنه این کار رو انجام داده باشه. یکی نشون میده که مغز نشان دهنده خداست که دانش الهی را به آدم میده. با این حال یک نظریه رایج‌تر نشون میده که میکل آنژ مغز رو در اعتراضی پنهان به رد علم کلیسا نقاشی کرده. پیام‌های محرمانه در این 12 لوگوی شرکت تقریباً به اندازه تئوری‌های کلیسای سیستین تکان دهنده است. اگرچه تریلر محبوب شکار گنج رمز داوینچی حداقل میتوان حدس زد لئوناردو داوینچی رازهایی را در مشهورترین آثارش پنهان کرده، یعنی تابلوی مونالیزا، نقاشی معروف در میان تابلوهای معروف، پربازدیدترین اثر موزه لوور. این بانوی مرموز در واقع حروف اول هنرمند الوی رو در چشم راستش نقاشی کرده، اما از نظر میکروسکوپی کوچک هستند. حتی شگفت‌آور اینه که در سال 2015 یک دانشمند فرانسوی با استفاده از فناوری نور بازتابنده ادعا کرد که تصویر دیگری از یک زن را در زیر تصویری که امروز می‌بینیم پیدا کرده.
اتفاق نظر بر اینه که این نخستین پیشنویس داوینچی بوده و او روی آن نقاشی کرد تا شاهکار خود را خلق کنه. علاوه بر پیغام‌های مخفی او، آیا می‌دانستید که مونالیزا یکی از گرانترین چیزهایی که تاکنون به سرقت رفته؟ دیگر شاهکار جهانی داوینچی، شام آخر، به همه چیز از سالهای بعد مسیح تا تاریخ پایان جهان اشاره داره، اما یک نظریه به مراتب سنگین‌تر ممکنه فقط برای آن شایستگی داشته باشه. نوازنده ایتالیایی جوانی ماریا پالا کشف کرد که به خوبی میتونه یک ملودی موسیقایی کوچک نوشته شده در نقاشی باشه. اگر 5 خط عصا رو روی تابلو بکشید، دستان رسولان و قرص‌های نان روی میز در جایگاه نت‌های موسیقی قرار می‌گیرند. از راست به چپ بخوانید. همانطور که داوینچی نوشت، این نت‌های موسیقی یک ملودی کوتاه 40 ثانیه‌ای سرود مانند رو تشکیل میدند. به نظر میرسه هنرمندی که بیشتر برای تولد ونوس شناخته میشد، علاقه زیادی به گیاهان داشته. در یکی دیگر از نقاشی‌های معروف او، پریماورا، محققان بیشتر از 500 گونه مختلف گیاهی را یافتند که همگی با دقت علمی کافی نقاشی شدند تا قابل تشخیص باشند. اگر این ویدیو براتون جذاب بود، حتما لایک کنید و نظرتون رو برامون بنویسید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هیچی رو از دست ندید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.